سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. این بار شما رو معرفی میکنیم با مینوی سیکوینس پریمیر. البته پروگرام پریمیر اوپن شد، یک پروژه خود انتخاب میکنیم. پریمیر آماده است و حالا میریم یک کلیپ انتخاب میکنیم، مثلا کلیپ اکسمن. بیشتر شما شاید با یک کلیپ معرفی باشین. البته یک قسمت از این کلیپ ما در نظر میگیریم و ببینیم که کدام قسمتی کلیپ خوبتره برای استفاده از ادیت گراف دیزاین. به این شکل یکی قسمت میگیم و یکی میایم تا اینی سا تا این قسمت میریم در کلیپ میگیم میک ساب کلیپ. اوکی. خب موضوع سیکونس اول چی است؟ سیکونس ستینگ. وقتی شما در سیکونس قرار داشته باشین میتونین که سیکونس تون رو دوباره ستینگ کنین. البته در موضوعات اول پریمیر در نیو شما این چیزها را خواندین. و حالا میریم بخش دیگه به نام رندر افکت این ورک اریا. وقتی ما در داخل چینج سیکونس ستینگ در داخل سیکونس خود یک کلیپ داشته باشیم و بالای از این کلیپ اگر ما کدام افکت استفاده کنیم مثل لنز میره بالایش اد میکنیم و بعد از این میگیم پلی. به این شکل. و اگر بخوایم که بدون سکتگی مووی پلی شود چی میگیم؟ رندر افکت این ورک اریا. افکتی که بالای از این مووی استفاده کردیم میگیم رندر شود. خب این پس کنسل میکنیم. اگر ما افکت نمی داشتیم یا افکت اگر می داشتیم هم آدیو، ویدیو، افکت صوتی، تصویری میگیم تمام از یک شامل کارگاه کار ما است رندر کو. پس چی میگیریم؟ رندر انتایر ورک اریا. یعنی کلیپ ما را با تمام جزئیات که ما اینجا استفاده کردیم رندر شود. اگر بخوایم که تنها آدیو از رندر شود باز چی میگیم؟ رندر آدیو. به این شکل. خب اگر ما یک قسمت از این کلیپ مثلا انتخاب میکنیم میاریم ایرا میگیم کات. چی میگیم؟ میریم از تولز کاتر میگیریم و پس میریم سلکت ایرا انتخاب میکنیم میریم در کلیپ میگیم نیست. دبل کلیک داخل زیر میگیم بر ما رندر کو. این رندر شد به این شکل. و حالا میخوایم که امی کلیپی که ما رندر کردیم ایرا پس دلیت کو. چی میگیم delete render files. البته بازی را یک رندر میگیم. یعنی وقتی ما رندر میگیم خط زرد یا سرخ به سبز تبدیل میشه. این مانا رو میده که مووی آماده است برای پلی شدن بدون کدام بندش یا سکتگی. پس میتونیم ما امی خط سبز رو دلیت کنیم. چی میگیم delete render file یا میگیم مکمل امی رندر که مربوط به آدیو، افکت، ویدیو است میگیم delete work area render files. میگیم اوکی. پس دلیت شد. مووی رو وقتی پلی میگین یگان مشکل داره. خب اگر حالا بخوایم که ما یک قسمت از این مووی رو پیش خود یک یادداشت بگیریم، مثلا این قسمت از مووی را پس چی میگیم؟ میریم در سیکونس و از این میگیم مچ فریم. در سورس مانیتور ما می قسمت از مووی را مچ کردیم. ما میتونیم پس اینجا ادیت خود ادامه بدیم ولی این پیش ما یک یادداشت ماند. بخش دیگه از به نام اد ادیت. ما میخوایم این قسمت از کلیپ کات کنیم. میتونیم توسط شرکت کنترل که یا میتونیم توسط از مینوی سیکونس اد ادیت. کات شد به این شکل. خب اگر کلیپ ها سر باشه خوبی کلیپ ها رو ما دلیت میکنم. میرم یک کلیپ دیگه رو میاریم، مثلا بازم کلیپ ایواتا رو میاریم و ایرام دلیت میکنیم. رایت کلیک ریپل ادیت. و حالا میخوایم که کلیپ هم قطع کده میریم کنترل که و این کلیپ ها رو سر قرار میتیم به این شکل. حالا میخوایم که تمام از یک سانگ کات کنیم. پس چی میکنم؟ میرم سیکونس میگم add edit to all tracks. پس میتونیم این قسمت از کلیپ رو دلیت کنیم.
به این شکل. پس میایم رایت کلیک میگم scale to frame size. موضوع دیگه است به نام extend trim edit. trim edit به خاطر قطع کردن یک قسمتی از کلیپی که میخوایم. ما میایم یک کلیپ البته چی میکنیم، سیکونس جدا میگیریم، میتونیم از این قسمت رو میکش انتخاب کنیم. این کلیپ میگیم نیست، دبل کلیک داخل سیکونس میایم. حالا ما میخوایم که این کلیپ البته اسکیل تو فریم سایز، این قسمت از کلیپ میگیم تریم. در ویدیو یک میاریم میگیم تریم. حالا میخوایم که از این قسمت نه، از این قسمت به بعد کلیپ استارت شود. البته تا این قسمت باید کات شود. چی میگم؟ میگم extend selected edit. کات شد. حالا از این قسمت آغاز میشه کلیپ به این شکل. موضوع دیگه است به نام apply video transition. ما میخوایم که بالای کلیپ اولی میگم ترانزیشن ایجاد شود. میگم apply video transition. وقتی پلی میگم ایره زوم میکنیم، یگانه ترانزیشنی است که بالای کلیپ آمده به این شکل. البته میتونیم در بین دو کلیپ هم میره ایجاد کنیم. این قسمت کلیپ کنترل که کات میکنیم و میایم بر ازی میگم که apply video transition. حالا وقت پلی میکنیم به این شکل. اگر بخوایم یک قسمت دیگه را به دلخواه خود به خواست خود ما کات کنیم، میریم از تولز رازر کلیک کات، میایم در افکت میگیم ترانزیشن. خودمون میخوایم ایجاد کنیم از ویدیو ترانزیشن 3D. میگیم این ترانزیشن رو در بین ازی وجود میخوایم اضافه کنیم و حالا وقت پلی میکنیم این ترانزیشن ایره آف میکنیم تمامشه به این شکل. موضوع دیگه است به نام اپلای آدیو ترانزیشن. وقتی ما آدیو داشته باشیم میخوایم که بالای آدیو ترانزیشن استفاده کنیم. باز آدیو رو انتخاب میکنیم. ما میخوایم که در این قسمت از آدیو هم ترانزیشن ایجاد شود. میگیم اپلای آدیو ترانزیشن. البته آدیو پخش میباشه، وقتی پلی میکنین آدیو بس طرف صدای بلند میره. بخش دیگه است به نام apply default transition to selection. البته این کلیپ ها رو ما دیلیت میکنیم. حالا میایم باز هم یک قسمت از کلیپ کات میکنیم، کنترل که هر دویش انتخاب میکنیم. میگیم ترانزیشن در بین ازی باید ایجاد شود. apply default transition to selection ایجاد شد. میتونیم که ما در اون قسمت یک ترانزیشن ایجاد کنیم. وقتی پلی میگیم به این شکل. موضوع دیگه است left و extract. وقتی شما کار میکنیم، وقتی ما بخوایم که یک قسمت از کلیپ ها توسط مارکر میگیم mark in و میایم تا این قسمت میگیم mark out. همین قسمت هم میگیم بر ما left کن قطع شد. وقتی بخوایم که قطع شد و پس پیوند شد میگیم extract به این شکل. موضوع دیگه است زوم این زوم اوت. البته سیکونس میخواین زوم کنین، پس میخواین از زوم برای زوم اوت. خب البته میخواین که همین کلیپ ببرین در یک سیکونس بعدی یا برین در یک سیکونس بعدی و را میگن که next sequence یا previous in sequence next in track. میخواین در ترک بعدی برین، چندین ترک داشته باشین. البته سیستم go to است. snap میخواین که سیستم snap آف باشه. وقتی ما این رو دور میکنم کم میخوایم نزدیک شود نمیشه، البته میچسبه پس یک سیکونس یا به کلیپ دیگه. خب میخوایم که از این کمک دور باشیم. چی میکنیم؟ ما باید اول سنپ آف کنیم. وقتی می بخوایم که نزدیک شم، هر اندازه که بخوایم میتونیم نزدیک شم، چون حالا سنپ آف است، اتومات سنپ نمیشه یعنی نمیچسبه. بخش دیگه است کلوز کپشنینگ. اگر ما بخوایم که یک فایل کمکی از بیرون اینجا اتچ کنم، اتچ فایل میگیریم. البته برای سیستم های پیشرفته است، مثل کامera های پیشرفته دیجیتال وقتی وصل باشه، مثل لایت های تارگت وصل باشه،
مثل میکسرهای رسانه‌ای، میکسرهای اخبار وصل باشه، میتونیم ما با سیستم آنلاین کپچر بگیریم و پس ادیت کنیم. البته موضوعات پیشرفته داره. بخش دیگه از نورمالایز ماستر ترک. وقتی ما چندین آدیو داشته باشیم میتونیم که توسط نورمالایز ماستر ترک تمام اینا را یک سان یک قیمت بتیم که صدایشان با یک سایز ولیومشون قرار بگیره. نورمالایز ماستر ترک برای میگیم که مثلا قیمت چند باشه، میگیم قیمت 5. ایره باز ما اوکی میگیم. اگر شما آدیو چندین دانه داشته باشین، البته نمایندگی باز از چی میکنه؟ ماستر ترک میکنه. آخر از این ماستر ترک میباشه. به این شکل ماستر ترک ما چندین ترک آدیو داریم. بخش دیگه است اد ترک. بخوایم که ما چندین ترک دیگه اضافه کنیم. فعلا 4 ترک ویدیو داریم، پس میم اینجا میگیم اد ترک، میگیم 5 ترک دیگه اضافه که البته بعد از ترک 4 میگیم اوکی. البته چند تا 2 تا از آدیو باشه، میگیم اوکی. حالا وقتی میبینیم که ما 9 دانه از ویدیو ترک داریم و چندین دانه از آدیو هم اضافه شد. به این شکل موضوع دیگه است دیلیت ترک. میگیم دیلیت کو ترک هایی که خالی است، میگیم اوکی، و آدیو که خالی است تمامش دیلیت شد با جز ترک هایی که ویدیو و آدیو دارن. این بود بخشی از سیکوینس مارکر بعد از یک وقفه.